خب تو این آموزش میخوایم چیزی رو بهتون یاد بدیم که احتمالاً باش درگیر هستید و خیلی هم براتون سوال شده که چرا این گزینه تغییر کرده. درود بر شما، به کانال ویدیو منش خوش اومدید. ما تو این کانال هر چیزی که مربوط به تصویر هست، از فیلمبرداری و عکاسی و نورپردازی گرفته تا تدوین و صداگذاری و جلوه‌های ویژه رو به شما آموزش میدیم و به مرور آموزشامون بیشتر و بیشتر میشه. خب یه چیزی که توی فتوشاپ از نسخه 2020 به این طرف اگه اشتباه نکنم مشکلی داشت این بود که شما توی سیو از توی حالت عادی وقتی که میخوای سیو از بگیرید فقط فرمت فتوشاپ و دو تا فرمت دیگه اینجا بیشتر نمیبینید، یعنی PSD هست، PSP برای فرمت های سنگین فتوشاپ، PDF و TIF بیشتر نیستن. قبلا اینجا پر از فرمت های مختلف و شما نهایتا اگر نمیخواستید PSD سیو کنید میتونستید مثلا JPEG بگیرید، PNG بگیرید یا هر فرمت دلخواه دیگه که نیاز بود اینجا میتونستید ازش سیو ازتون رو بگیرید. ولی الان این گزینه‌ها رو دیگه نیستش. حالا ما چجوری این گزینه‌ها رو برگردونیم؟ جایگزینش رو خود فتوشاپ معرفی کرده که بیاید اکسپورت بگیرید، اکسپورت از استفاده کنید که برای خیلی ناخوشایند دوست دارن همین سیو از سری کارشون رو راه بندازه. حالا برای اینکه برش گردونیم میایم توی گزینه ادیت، پرفرنسز، فایل هندلینگ رو این کلیک میکنیم. تو صفحه که باز میشه تیک این گزینه رو میزنیم، enable legacy save as، اوکی رو میزنیم. اگر انجام نشد یه بار فتوشاپتون رو باز و بسته کنید، سیو از میگیریم ببینیم اضافه شده یا نه. بله اضافه شده. الان دیگه میتونید با فرمت های JPEG، PNG یا هر چیزی که مد نظرتونه خروجیتون رو راحت بگیرید. خب این بود از ترفند امروز. اگر از این ویدیو راضی بودید ویدیو رو لایک کنید. اگر به کلیت آموزش‌های ما علاقه دارید کانال رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله کنارش رو بزنید تا نوتیفیکیشن براتون بیاد. با ما همراه باشید.